هلو. Hi guys. Hi guys. بچه‌ها ما توی یه عمل خیلی چی میگم؟ یهویی بود. من با این سیسه عقاب شبیه همین پوستیان نشده. نه چی میگم، ما یه تصمیم یهویی میگیره. تصمیم کبرا. یهویی تصمیم گرفتیم. من باید تو خواب ناز می بودم ولی اومدیم اینجا دیگه در خدمت.